چی شد؟ خدایا خیره. آی دستم خیلی میسوزه. آی چه نیازی بود بری تو آشپزخونه رعنا؟ دستم خیلی میسوزه. وقتی بلد نیستی کار کنی چرا میری؟ رعنا خمیر دندونو بیار دختر. خمیر دندون میخواین چی کار؟ دستت خنک میشه دخترم، سوزشش کم میشه. بیار دیگه. الان تاثیر میذاره. فقط زودتر. یه ذره اولش میسوزه اما باید طاقت داشته باشی. همونطور که ما از اومدنت سوختیم، ولی ببین داریم تحمل میکنیم. الان مگه وقت این حرف هاست دختر؟ احمق. بیا هر چند دقیقه بزن روش.